من چطور شدم؟ ماشاءالله ماشاءالله، خیلی خوشگل شد. زنمو همونجور که گفتین من سمبوسه و شیرینی رو درست کردم، تازه اونا رو تزیینم کردم. کار دیگه هم هست؟ نه، الان برو تو اتاقت و تا وقتی مهمونا از خونه نرفتن از اتاقت بیرون نیای، مثل دفعه قبل نشه. فهمیدی؟ آره من میدونم، فقط میخواستم کمکتون. نه خیلی لازم نیست دیگه. برو، ما رو راحت بذار. برو تو اتاقت. بدو. سلام علیکم زنمو. علیک السلام. بیا دخترم. نگو بیا دخترم، بگو برو دخترم. اینم تو اتاقش قفل کنی. زنمو چرا لباس مجلسی تنش نکردین؟ اون بهش بیشتر نمیاد؟ چرا؟ این لباسش خوب نیست؟ این نظرات تو پیش خودت نگهدار خانم مشاور. من میدونم چطور خوشگل به نظر برسم. راستی اون خواستگارت که اول اومده بود چرا برای اون انقدر به خودت نرسیده بودی؟ مامان